بالاخره وقت موعود فرا رسید. امروز به مناسبت تولدم قراره به همه یوتیوبرها کادو بدم که کلی میستری باکس و بلاین باکس داریم. اگر اینکه بلاین باکسی بچه‌ها انتخاب میکنن توش سیکرت باشه، برنده جایزه 10 میلیون تومانی میشه. برو بریم برای اول یوتیوبر. میرسیم به اول یوتیوبر اون آقا پاپک. دسته خیلی پرت، خیلی خوشحالم کرده. ممکنه توش خالی باشه. این چیه؟ نه این بابا سب به تولد منه. تولدت مبارک امیر موفق. اون جعبه خالیه، من این جعبه رو برمی‌دارم. اینو برمی‌داری؟ اون موقع چیزی بهتری توش باشه. واقعا؟ ممکنه. برسونی تولد بده. ممکنه. من چرا باید تولد بهت برسونم؟ هر چقدر که شما بتونید جایزه‌های مسخره‌تر، احمقانه‌تر خیلی ببین من همینو میخوام. همین؟ آره. موتی؟ آره. اولی هم گذاشتی چون بزرگتره، کوچیکه بهتره. انبازیو میخوای در بیاری. حاجی باز کنم. اول لوابو رو میخوای باز کنی یا اینو؟ بذار اول لوابو رو باز. گفتی سیکرت بعد باشه، من اینو نمیخوام. بچه‌ها این باز بود. این اصلا باز بود. نمیدونم کی اینو باز کرد. اینو میذارم کنار. آقا نگاه نباید بکنید. بعد اصلا تلفن داره دیوونه. چیشو میخوای نگاه کنی؟ متوجه آخه چرا رو این چسب خورده؟ اینم باز بود. حاجی انداختن نمی. این داره. اون دو تا رو داشت. به خاطر تو شک کردم. وایسا لبوبو بی بوبو. داش پاره کن بره. ببین رو سیکرت. عمرن سیکرت نیست. آقا اگه سیکرت باشه 10 میلیون تومان همین الان براش جابجا می‌کنم. وای حاجی فقط میخوام سیکرت جیبت میکشم. سیکرت توسی هستا. وای سیکرته. نشد توش کنم نه؟ میدونستی. بهتر میاد. ست میتونی بزنی با رنگ صورتی، رنگ مورد علاقه و دلخواهته. دختر میبینم. وای جون اجازه بده برات ما اینجا چیز کنیم. نه دختره میگه. چی میگه؟ بذار احترام بزنم بهت. خیلی مخلصم آقا چاکرم. داداشم اینو آماده ای باز کنی؟ با شمارش 3 باید باز کنی. دوربین خودش هنوز نگه. ببین چیه؟ ببین توش خیار داره. خیار داره. شورت تا آبرمون نرفته من اینو در بیارم. یعنی باید ما پوشیدی یه باید بپوشی. چیکارو باید همینجوری بمونه. من میتونم تولد چی بدم؟ آره کیم دوست داری؟ آره. پس سیکیم مهمون من. حاجی واقعا شورت به خدا قسم شورت نیاز داشتم. اینم بود تو جعبه. آقا اینو نشون بده به بچه‌ها. این خیلی کیوته. بابای چون رنگ یه لبوبو میبرو یاد گرفته از صبح تو گوشه من لبوبو میبرو. من واقعا شورت نیاز داشتم. به خدا قسم شورت نیاز داشتم. و الان واقعا خوشحال شدم برام شورت خرید. تولدت مبارک. تولدت مبارک. داداش از بین این دو تا جعبه ها باید یه دونه انتخاب کنی که جایزه چند میلیونیه. از بین اینا اگر اینکه اونی که انتخاب میکنی توش سیکرت باشه اتفاقا میفته 10 میلیون تومان جایزه برنده میشی. بعد مگه تولد تو نیست چرا ما کادو نباید بدیم؟ چون من شما رو خیلی دوست دارم. چرا که شما خیلی انسان با مرام با معرفت. واقعا ویدیو بهترین استیکای تهران کی بگی؟ لایکاش چقدر شد؟ کامنتاش 1500 تا شد 500 تا یه مونده. خب میریم استیکای ارزون میخوریم چون 500 تا لایک نکردیم. هیچ نگرفته. باشه خیلی چیزا رو هیچ کی نگرفته. دلیل نمیشه که ما بخوایم ویدیوهای احمقانه. یعنی ایدای من احمقانه. نه منظور بابا انتخاب کن وقت نداری. دستام خسته شد. اینا رو بگیر. اینا رو بگیر. یه چیزی هست. اینا رو بگیر. اینا رو بگیر. یکیشو انتخاب. خب اون چیه داداش؟ مگه اونو نگفتی نمیخوام؟ یه سوال دارم. مگه اونو نگفتی نمیخوام؟ داداش خدا خواسته افتاده من. بابا وایسا. الان اینو میخوای باز کنی؟ کسی هیچ مگه میشه اصلا تو این چی یکی رو انتخاب کن. بین اینا؟ آره. خب یه باز. این سته که خب لبوبه. احمد یکیش ممکن سیکرت باشه 10 میلیون برنده بشی. یه ساعت دارم توضیح میدم. خب اینا چیه؟ ممکن تو این دوتا چی باشه؟ اینا جداگانه. آقا یه سوال الان من نفهمیدم. الان من یکی میاد ما رو نجات بده از دست این اسکواد. الان یه سوال. الان اون سه تا رو انتخاب کردن. این دوتا هم جداه؟ دوتا هم جدا. میدی اینا رو؟ آره میدم. باز نباید بکنی. اینا عجب آدمیه. حاجی قول اینو میدی یا این میبرم من این فریکم این افتاد. خدا خواست. الان تو میدونی کدوم سیکرته؟ نمیدونی واقعا؟ نه فلوم به دیگه. نمیدونه 5 شماره فرصت داری 1 2 بابا پادو دیگه استیچ نمیدونم عجب همه رو نمیده خب برم نه یه دونه فرصت داری برای جایزه 10 میلیون خیلی سخته باش من اینو وا میکنم اینو وا کردم اونو وا میکنی نمیشه اونو بگیرم آجی 5 میلیون باز کرد 5 میلیون میدم او الان زیر اون میگیره 5 میلیون میدم اونو میگیرم 4 میلیون بده اونو بده حیوان تولد منه تولد من به جایی که من کادو بدید من اومدم به تو کادو بدم تازه 4 میلیون تومن رو میخوای بگیری اوجی سکت نباشه تو ببین من نمیدونم خیلی پشمام وای ببینم سکته خیلی کیوته سکتی نه سکرتش بنفشه سکرت چرا چرت میگی اینا غلط کردی این اینا سکتش سبزه بابا زر بده دستمون
این ولی خوشگله. اینو نمیخواد؟ چرا؟ میخوام من ببرم خونمون اینو ببر 2 تا دیگه بذار وا کنم. علی و علی داشت نفر آخر چیزی نمونه بچه‌ها که اینجا نکنه بقیه هم میخوای اینا رو بدی. آره دیگه داداش. مرسی از شما. اونم خب اونو بده. الان کدوم میخواد؟ اینو دیگه. توسیه رو میخواد؟ مطمئنی؟ اینو نمیخوای؟ توش انم باشه. اینو باز کن. نه. تو این چیز خوبه ولی من دلم با این. اینو نشون بدم به بچه‌ها تو هم باز. یه بار نشون بده بچه‌ها. بیا داداش. واو الان تازه داره جذاب میشه. اوه به به آقا چه تیشرتی داداش کلمبیر اورجیناله. اورجیناله. از چشات معلوم بود. چه خوشگله واقعا اینو. هی میگم بنفشه رو انتخاب کن. حاجی خدا می‌خواست اون لحظه دیدی اون افتاد. خدا میگه اینو بردار. حالا سکت ممکنه تو اون دو تا باشه؟ نفرات دیگه هست بده بقیه هم باز کنن. اینو میدم اون دو تا بردار. خیلی خوش. داداش دمت گرم. مرسی واقعا ما باید کادو میدادیم. دور از ادب و احترام از بامرام تریناست. واقعا از نظر معرفتی از نظر خوشقلب بودن واقعا علی خیلی خفنه. شاید توی ویدیو مثلا ادای بامرام رو در نیاره ولی بیرون ویدیو دیگه رفیقمونه ما دیدیم ازش. کادو اصلی الان داره. آقا واقعا اینو خیلی دوست دارم. کجا میری؟ من نگفتی برو. نه داداش اینا رو بده به بابا ما میخوایم. این چی؟ کادو. داشت بریم ما این همه خودمون پاره کردیم رفتیم بازار کادو خریدیم برای آقا. آجی چیزشو بگیر. چقدر بامزه. چقدر خیلی باحاله. تداس کنم واقعا دارم لبو میخوام. ببین این اگه این که توش سیکرت باشه یه دونه سیکرت هپی سیت دارم وایسا. چقدر خوشگله این. آره یه سیکرت هپی سیت دارم. چشش بسته است این. صورتیش هم دارم. تو ویدیو محمد افشار یا علی بود واسه. خب ببین این اگه این که توش سیکرت باشه باید 10 میلیون به من بدی. آها سیکرت باشه بعد آره قانون ویدیو این بوده. آها عقص گذاشتی؟ نه داشت چی عقص گذاشتی؟ عقص گذاشتی؟ سیکرته؟ نه بابا باز کن. عقص گذاشتی؟ برو دهنتو سرویس. ولی خیلی دوست دارم اینا جلا. یه هینت بهتون بدم. بفرمایید. وقتی داری لبو باز می‌کنی این داخل اینه دیگه درست؟ حالا ما نمیذاریم توش. کسایی که تعدادهای لبو زیادی باز کردن میفهمن. آقا این توه درست. لبوها هر کدوم شناسنامه داره. حاجی هم اول باز کرد اینطوری شد. لبو رو که برمی‌داری این یه شناسنامه داره که شناسنامه‌اش با رنگ لبو شکلیه. داداش 10 میلیون رو بده. الان من این رو تریک بود. اصلا ویدیو بهونه بود. میدونم با چسب درست کردین. نه به خدا. اینو واقعا دوست دارم. این چیه؟ ببین چیه؟ خب معلومه چیه فکر کنم. نه معلوم. شکلات. نه. خوردنیه؟ نه. لوازم آرایشی. ریدی. باز اول تو نمی‌بینی. اول بچه‌ها می‌بینن. اول هر کی متفاوته. آره. نه بس. داداش. عشقمنی دمت گرم بابت تمام مرام و تمام خوشقلب بودن واقعا. این کلا رو میذاری؟ بی با هم بریم تو دکور. بریم. خب اینا هم نسی جوراب مردن کبوتی به بچه‌ها نشون میدیم. بعد یه سری استیکرای خوشگل گذاشتیم. چقدر خوشگله. بریم اینو بزنیم تو دکور. همین الان بریم. بیا همین. بچه خاموش. اینجا داداش میشینه استریم میکنه. داداش اینجا میاد داداش استریممون. استریم کالو کردی یا نه؟ 2 روز دیگه پنجشنبه اولین استریم. آقا اسپایدرمنو میذاریم تو جای اسپایدرمن دیگه. وای همش اسپایدرمنه حاجی. من دیده بودم این قفسه‌شو که اسپایدرمن جا بره جای اینا رو دیدی چه باحاله. خیلی بامزه است. خودمونی. 10 میلیون رو بده. 10 میلیون رو بده. 10 میلیون رو بده. 10 میلیون. خیلی خوش آمدید. قربون شما سلامت باشید. وسط پشت صحنه ما اومدید. وسط کار اومدید. بله. به مناسبت تولد من. بچه‌ها رو نگاه کن چه خبر اون پشت. اون برای نشون بده. اون برای نشون بده. خب آقا قرار چیکار کنم؟ قرار لبو باز کنی. سه تاشو؟ نه یه دونهشو. اگه این که توش سیکرت باشه 10 میلیون تومان جابجا می‌کنم. میدونی که این چیه زوتوپیا؟ اینو دوست دارم باز کنم ولی در این حال دوست دارم باز کنم. خیلی تعریف اینو میشه. آره. من اینو باز میکنم. بابا اینو باز کن. اینو بچه‌ها باز کردن. این تکراری میشه. خب بده اونو باز کنیم. اینو باز کنیم دیگه. اینو بذاریم بعد اینکه باز کنیم. توشو دیده. توشو ندیدم. آقا بریم برای آنباکس خیلی قشنگ لبو. چه رنگی به نظر شما؟ این فکر کنم سیکرته. چه رنگی میشه؟ سیکرتش چه رنگی میشه؟ سیکرت نداره است.
این سیکرت نداره ولی اصل داستانو در آورده. خوشگله حاجی. دقیقاً همونیه که اینه. آره همینه. حالا فایده نداره. چرا فایده نداره؟ 10 میلیون تومان از دست دادی. چرا 10 میلیون تومان از دست دادی؟ دوستان یه دونه این خود سیکرت نیست. سیکرتش مشکیه دیگه. آره خب. و اصل داستان. این چیه؟ به مناسبت تولد امین و من نمیدونم چرا من با تولد خودم باید فهمیدی کدومه؟ نه اینو نیست. من میدونم. شبیشه ولی. کادو اینو ببین. نه نمیخوام ببینم. میخواستم ببینم. نمیخوای ببینی؟ چرا؟ آلمان 2015 یا 14 این قبل‌تره. این فکر کنم 98 یا 94 باشه. خیلی خفنه. تو واقعا از کسی هستی که ادعای رفاقت نداری ولی خیلی بامرام و عشقی. دمت گرم. میخوایم ویدیو بگیریم. خلاص. داداش چی میخوای؟ آقا نوکرم تولد مبارک. سوالی دارم. تولد منه. من چرا باید بچم؟ کادو بده. این قانونه. همه چی اینجا برعکسه. همه چی قابل تبدیل به کشه. سردرد دارم و با هم زیاد بحث نکن. کادومو بده. نه این نیست. ببین کدوم دوست داری؟ دوست داری اینو بهت بدم یا اینو؟ وایسا تریکای همیشگی. هی سیری فلیپ ا کوین. هدز. بده بیاد. آیفون 17. هدیاشیر سیری از کجا میدونست؟ بده دیگه. دقیقاً چیزیه که مخصوص خودشه. بسکتبالیه، سایزشه و مطمئنی سایزم؟ کاستومایز خودشه. بگیریم مال کدوم تیمه؟ مال تیم مورد علاقم نباشه واقعا. داداش ناگتس کدوم تیمه؟ ناگتس به معنای خرهای اشتراک. داداش دمت تیم گرم. جدیدی که ما سرمایه‌گذاری کردیم توی NBA خریدیم. جدی جذابه. داداش این لبوبوه، رنگی کمونیه. ببین این سیکرتش در بیاد 10 میلیون میدم. اینم سیکرتش در بیاد که خاکستر. سیکرت در بیاد. میشه من باز کنم حاجی؟ بابا من میخوام باز کنم. من این مکرونه بازار خریدی؟ یعنی چه رنگی میتونه باشه؟ یعنی چه رنگی میتونه باشه؟ بابا من خودم باید باز کنم. نکن. امیر موفق نکن. قربوناش یه خورده ببخشید یه قاطیش داشتم دیگه. حالا دامتون تبریک میگم. حالا سیکرت این؟ نه خدا. تولد خودش آخه باید کادو بگیری داداش. همین الان باز کنم کادومو. آره این کادوته. این لووه. اگر این که تو این سیکرت باشه 10 میلیون تومان جایزه میگیره. خدایی؟ آره. بچه‌ها ساعت من نشون بده حاجی. لهو نداری. چرا؟ خواب بوده یارو. من خواب بودم. خواب بودم بیدارم کردی نار. 12 بچه اومدیم روز تولدم به جایی که منو سورپرایز کنن اومدیم بچه‌ها رو کادو بده. سورپرایز کردم دیگه. زنگ زدم به تولدت تبریک گفتم. راست میگم. برام معرفت. اینو اگر این که توی سیکرت باشه چرا داری بازش می‌کنی؟ صبر کن خب بذار خودمون باز کنیم داداش. نذاشتن تو باز کنی. آره میشه باز کنم. بذارم باز کنم. حل سیکرته. غلط کرد. چون موزه است. حاجی سیکرت ها؟ نه با داداش. الان برای من کادو آوردی یا نه؟ کادو تو بذار من به بچه‌ها نشون بدم. من بابا باش. نه اشتباه شد. باشه این واسه تو. مطمئنی؟ آره. اگه حدس بزنم چیه 10 تومن میدی؟ آره. جوراب رونالدو. من عین اینو دارم. دستبند رئال مادرید دستت می‌کنی به احترام نشونه و رسپکت این که همیشه بدونی که آقا کریس رونالدو. آقا من بارسایی ام برای چه دستبند کلکله ما تمومی نداره. من برای چی باید دستبند رئال دست کنم؟ کلا قرمزی شدم. حاجی من فکر کردم جدی میخواد کادو برامون بیاره. چیز درست حسابی نمیتونم اینم بعد این بپوشه بیا. قبلی رو داد من. از ویدیو تا آره یه رونالدو دیگه دادم محمد رضا. نه ولی جدیه. نه واسه رفاقت داداش. اومدم خوشنمک بازی در بیارم تو ویدیو بعداً یه کادو مشیدم براشون. چرا تولد خودت اصلا همینم اشتباهه. ساعت 1 نصف شب پا شدی اومدی اینجا جوراب گرفتی دستت با کلاه خجالت نمیکشی ناموسن؟ نه ولی جدی بوست کنم. دست در نکنه. حضورت که ارزشمنده اینا. من خاک پاسم. بچه‌ها دمتون گرم که ویدیو تا آخر نگاه کردید. امروز 16 مهر 3 روز دیگه ویدیو میاد. امیدوارم که دوست داشته باشید. منتظر پروژه خفنمون که خیلی روز دیگه میاد باشید. سمعون. اونجا دیگه ما هستیم دیگه. اونجا ما نیستیم.